تقدیم فرشته عدالت نسرین ستوده. بیایید به ضربان قلب مادری را فریاد کنیم که سالهای زندگیش را برای دفاع از حقوق تباه شده من و شما گذرانده و اینک زندانی کنج نمور پست سرین و نفرت انگیز سرین حاکمان تاریخ این سرزمین است. تپش هر قلبش فریاد داد خواهیست، فریاد بر سر حاکمانی که با ساطوری بی عدالتی بالهای فرشته عدالت و آزادی را بریدند. نسرین ستوده زندانی سایه هاست، زندانی خاطره هاست، زندانی ظلم است، زندانی تحمل است. او تنها زندانی حاکمیت نیست. مردمی که به حقوق خیش آگاه نباشند و در برابر این ظلم داد بر نیاورند زندانبان نسرین هستند. چه کسی در تمام این دنیای بزرگ احساس آزادی می کند وقتی که دفاع از حقوق زیباترین اندیشه ها به اقدام علیه امنیت ملی تعبیر می شود؟ حاکمیت چه می خواهد؟ زندانی مظلومی که بدون حق داشتن وکیل از حق زیستن و اندیشیدن محروم شود؟ جرم نسرین ستوده چیست که حتی دیوارهای اوین در برابر این ظلم خم گشته است؟ به کارنامه نسرین ستوده نگاه می کنم و می بینم جز دفاع از حق و شرف انسانی هیچ در آن نیست. واقعا کدام عمل نسرین مجرمانه است؟ آیا دفاع از کودکانی که زندگی تلخشان آنها را به جای مدرسه به زندان فرستاده است؟ آیا دفاع از کودکان فرودستی که در زندگی هیچ نیاموخته‌اند جز خشونت عملی مجرمانه است؟ جالب است که این نوجوانان تنها در زمانی که زندان بوده اند اندکی با زبان مهر و حمایت آشنا شده اند. مهر و حمایت وکیلی که برای آنان نه فقط وکالت که مادری می کرد. و آنگاه که همه دوستان و اطرافیان این نوجوانان به خاطر اتهام‌ها و کاری که ناخواسته مرتکب شده اند رهایشان کرده بودند، وکیل متعهدشان به هیچ چشم داشتی به هر دری میزد تا جانشان را نجات دهد. کلمات مبهمی ذهنم را گرفتار کرده است. شاید نگاه نسرین در اندیشم تصویر گشته است. زندان، بازداشت، حکم، دادگاه، ظلم، سانسور، خفقان یا رهایی، آزادی، عدالت، تساوی، حضانت کودک، مادر، چادر سیاه، لگد، شکنجه، بیخوابی، بازجو، توسری، خیانت، سعیسار، تبعید، دستبند و یک بوسه. اما در پس این سایه ها امید را میبینیم که نگاه نسرین را به آرامی تا بیکران آزادی و عدالت پرواز میدهد. آری نسرین جانم، تو برنده بوده ای و برنده خواهی بود، زیرا که احساست همانند خیلی ها در چرخ دنده قساوت و خودکامگی ریز و له نشد. تو برنده بودی که نگاه معصومانه فرزندانت به جای یأس امید را در دلت کاشت.
نسرین جانم، 11 سال زندان و محرومیت از دفاع از حقوق موکلانت پاسخی بود که بداندیشان و قصابان ولایت مدار به پاس سالها تلاشت در راه احقاق حقوق کودکان آزار دیده و احقاق حقوق زنان ستم دیده و زجر کشیده نسارت کردند. خوشا به حال فرزندانت مهراوه و نیما که تو مادرشان هستی و بدون شک روزی همین نزدیکی ها در یک آسمان آزاد تک ستاره هستیشان را در آغوش خواهند گرفت و به تو خواهند گفت که باعث افتخارشان بوده و خواهی بود. افتخار به مادری که زخم استبداد و دیکتاتوری لبخند را از چهرهش نربوده و در برابر این بیداد کمر راز کرد و گفت که تا جان در بدن دارد بی پروانه وکالت و یا با پروانه در زندان و یا در دادگاه نقاب از چهره بانیان بی عدالتی و خشونت و قساوت قلب برخواهد داشت. کارنامه نسرین سرشار از دفاع از فعالانی است که برای جهانی برابر مبارزه می کنند. جهانی که نسرین به تحقیق و تجربه می داند که برابری رمز خوشبختی مهراوه و نیمایش است. او باور دارد که در مناسبات عادلانه و برابر است که انسانها حرمت دارند و ارزش یکی نصف دیگری محسوب نمی شود. و زندگی نسرین خود مدعای این خوشبختی است، چرا که خانه اش بوی عشق و مهر می دهد و عشق تنها در رابطه برابر مهیا می شود. وکیلی که افتخار می کند که حکمش از حکم موکلانش سنگین تر است و حتی در زندان از رنجی که به موکلانش می رود فریاد می کند. قسم، قسم به تار پود جانمان، این ظلم را فریاد خواهیم کرد و برای دستیابی به حقوق شهروندی و آزادی نسرین و دیگر فعالان سیاسی و حقوق بشر لحظه ای آرام نخواهیم نشست. حقوق بشر حق مسلم همه مردم دنیاست و برای احقاق حقوق شهروندی در این سرزمین خسته از بی عدالتی میبایست نگاه نسرین را به جامعه خود داشته باشیم و بی تفاوتی و سکوت مرگ آور را از دیدگان خود دور کنیم. نسرین جان، قلم و زبانم در برابر عظمت نگاهت ناتوان است، اما سرودم ندای داد خواهیت خواهد بود. ای داد که بر بالین این دشت کبود ترکه بیداد تن نسرین مرا کرد کبود. هرچه داد بر دل این بیداد میزد قطر اشکی میشد و ضحاک دارش میزد. در بهاری که دل باور ما دلخوش گل واژه آزادی می شد، واژه عشق و محبت بود که گرفتار ساز بداهنگ قساوت می شد. مهر مهراوه من، شعر نیمایی من، با من از غزل صبح بگو. گل امید من از سوز ولایت پرپر، با من از رفتن این قوم بدافکار بگو. نفسم را بستان، نفسم را بستان و بال و پری گیر و بپر. با من از خشم خروشیده خورشید بگو. ستاره ایران منی، گل نسرین منی، مادر صبح وطن، نغمه آزادی، از زنجیر ولایت را تو بخوان. دامن از شب بستان، دادخواهی این ظلم و جفا را تو بخواه.